خسته نباشی. این کله چی ایرادی داشت؟ لطف می‌فرمایید و ما توضیح بدید. توسط کاری که قبلا نصاب قبلی انجام داده بود بستار با سیم مخروط بسته بود و در مرور زمان چون روی کانال بود لرزش بود باد ایجاد می‌کرد باعث شده بود سوراخ شده بود و نشتی باز داد که ما پیدا کردیم. بعد از مرحله پیدا کردن حدود 250 سال فشار باد زدیم. بعد از تست موکل آمد. الان هم که مرحله شارژ گازیم. این هم که تعلق لوله و داریم شارژ می‌کنیم. و نکته کلیدی که این کار داره اینه که این دستگاه شیرالاتش R22 ولی لیبل دستگاه به اسم برند فوجی که زده 410 و یک مسئله‌ایه که حتما همکارا باید مد نظر داشته باشن که شارژ گاز اشتباه انجام ندن. مرسی. تو یوتیوب میذاشتم خیلی هم بازدید میخورد ولی متاسفانه